سلام، چطورین؟ خدا کنه صدام برسه بهتون. من دارم میرم اپل که گوشیمو بخرم، بریم ببینیم که چی میشه. براتون آنباکسشو جدا میذارم چون اینجا اجازه نمیدم من فیلم بگیرم. آنباکسشو جدا براتون میذارم. این یکی از شعبه‌های اپل استوره که توی دونکستره و ما اکثر میام اینجا میبینین دیگه. ولی چون اجازه نمیدن تو ویدیو بگیری من خودم میرم تو. چقدر خوشگل، چقدر خوشگل، چقدر ناز. خب من خریدم. بعد من گلسشو گفتم خودشون بندازن چون شنیدم گلسش خیلی قرص و محکمه. ولی یه هوا گرون بود، $69 بود. بعد یه دونه از این رسیدا میده بهتون. این رسیده. نه it's okay. Thank you. یه دونه از این رسیدا بهتون میده که تا 2 سال اگر یک بار گلسه بشکنه دوباره براتون مرجوع میکنن، رایگان تعویض میکنن و اگه که تا 2 سال زیرش حباب و نمیدونم این چیزا هوا بره اونو عوض میکنن. این از خرید ما. جداگونه براتون آنباکسینگشو میذارم چون همین الان من گفت داری فیلم میگیری یا اینا. من بک کاوراشو حالا ببینم میگیرم یا نه چجوریه، ولی اینا که اینجا داشت و فعلا دوست داشتم. نمیدونم حالا بعدش چی میشه. اینم از این. یه جای بشینیم که یه خورده خلوت‌تر بود، یه سری توضیحات دیگه هم بهتون میدم. خب من آدم یه قیمت هم بدم بهتون که هر کدوم از اینا چه قیمته به دلار استرالیا. البته از آیفون 17 پرو مکس شروع می‌کنم. اون گوشی من پرو مکس 17 پرو مکس حافظه 256 گیگش $2200 استرالیا، 512 $2600 استرالیا، 1 تراش $3000 و 2 تراش $3800 استرالیا. آیفون 17 پرو 256ش $2000، 512ش $2400 و 1 تراش $2800. 17 پرو 2 ترا نداره. بعد بذارین 17 و ایرم بگم بهتون. بذار من برم. ببخشید ما اوردرمون آماده شد. من ادامه میدم بدون آقا پدرامجون. خب قیمت 17 ایرم بهتون بگم چون خیلی جدیده. 17 ایر ویت میگم 17 ایر $1800، 512ش $2200، 1 تراش هم $2600. No worries. Thank you so much. اوردرمونو آوردن. این جینگل مستونا گذاشتن اینجا. این از 17 ایر بود. So which one is which? Sir, this is the Tanzania. Awesome. That's and then mine. this is the festive. Good, thank you so much. Thank you. خب ممنونم. من این 17 ایرم اجازه بدین. 17 گوشی قبلی داری چک میکنی؟ آره هنوز این 17 اون 17 نورمال من پیدا نمیکنم اصلا. Later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4. استور حالا مدل 20 مکس ای رو گفتم 17 نورمال اون که 2 تا دوربین داره. بای خب 256ش $1400 استرالیا، 512ش $1800 استرالیا که خود آیفون الان ناموجود کرده. خیلی جالبه. فینیش ناموجوده اصلا، هیچی نداشت. منم رنگ نارنجی هم نبود. ما دیپ بلو رو برای آقا پدرام جون گرفتیم ولی چند روز پیش اجازه بدم صحبت کنم. چند روز پیش ولی نارنجی نبود. ما باید یکم صبر میکردیم دیگه تا موجود شد اومدیم گرفتیم. قیمت هم که بهتون گفتم خریدم. من فکر کنم
از خود آیفون از خود وبسایتش خرید کنم بهشون اقساطی هم میده. نمیدونم ولی باز خودتون چک بکنید که اگر وبسایت خرید بکنید بهتون اقساطی میده یا نه. اینجا علاوه بر در واقع خود اپل استور که میتونید ازش برید گوشی رو بخرید، اون شرکت هایی که سیم کارت میفروشن، سیم کارت های تلفن همراه میفروشن، اونا هم در واقع فروش آیفون رو دارن که حالا شروع میکنن یه سری آفر بهتون دادن در ازای خرید سیم کارت، در ازای عوض کردن سیم کارتتون شروع میکنن یه سری آفر اون شکلی هم بهتون میدن. باز بسته به هم شرکتیه که انتخاب میکنید، بسته به واقعیتش قدرت چونه زدن شما هم هست و برای همین من نمیتونم یه حالت نرمالی بگم که مثلا برای همه این اتفاق میفته. خودتون میتونین این رو انتخاب بکنید. من یه نکته هم اضافه بکنم که خود آیفون استرالیا قسطی نمیده. آها. و فقط اون شرکت ها هستن که قسطی. من اشتباه گفتم. فکر آخر سایتش هست. نه اون آمریکاه که قسطی میده. خود آیفون استرالیا ببخشید اپل استرالیا قسطی نمیده. ولی اگر از اون شرکت ها بگیرید ممکنه که روی پلن موبایلشون بهتون تخفیف بده، ولی رو قیمت آیفون تاثیر نمیذاره، فقط اقساطی هم میده. اقساطی هم میده. پس من اشتباه کردم. من آخر سایت آمریکاشو دیدم، برای همین گفتم ممکنه از رو سایت بخرید، چون توی استور چیزی نگفتن راجع به این دیگه. همین. من یه چیز بگم چرا من 16 پرو مکس دارم. بچهای اینستاگرام اینو میدونن، به خاطر اینکه من 2 ماه پیش گوشی قبلیم که باش اومده بودیم اینجا از ایران آورده بودم، گوشی قبلیم افتاد، اونم آیفون بود و من به طرز شگفت انگیزی گوشیمو خراب کردم، افتاد و سوخت. مثلا یعنی اومدیم اینجا اینجوری بودن که چطوری این امکان وجود داره، اصلا همچین چیزی نیست. ولی من این کارو کردم و گوشیمو سوزوندم و چون خیلی دلم پیش 17 بود و همون موقعی که داشتم اینو می‌خریدم این مال منه. ببخشید من اما گوشی رو دارم. اینو داشتم می‌خریدم 16 پرو مکس. پسره بهم گفت میدونی 17 چه شکلیه؟ گفتم نه هنوز انونس نشده بود که عکسش اینا چطوری. عکسشو بهم نشون داد و من اینجوری شدم وای چقدر خوشگله. آقا بدم جون تو آقا برام من یه دونهشو بگیر و فلان که من اینو گرفتم و بعد دیگه الان که این جدید اومد دیگه لطف کردن و یه دونه کازمیک اورنجشو بر من گرفتن. اینم از این. سوالی صحبتی داری شما؟ نه همین. من فقط چون فکرم خیلی جالب بود و اینا گفتم براتون یه ویدیوشو بگیرم. خیلی ممنون از شما. ما قهوه‌مون اومده بریم قهوه‌مون رو بخوریم. خیلی ممنونم. یه در واقع چنلمو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید و یه پیج اینستاگرام دارم اونم فالو کنید. همین. خیلی ممنونم. خیلی فکر کنم صحبت کردم اینجا. مرسی. خدافظ. ویدیوهای بعدی رو با اون براتون میذارم. سلام بچه‌ها. من آیفون 17 پرو مکسمو امروز گرفتم. ببینید رنگ کازمیک اورنجشو خیلی هیجان زدم. اینو آنباکس میکنیم با هم دیگه. بعدش هم یه سری توضیحات راجع به اینکه چطوری توی استرالیا میتونیم آیفون بخریم و چه پوینت هایی برامون داره صحبت میکنم. الان بریم آنباکسش کنیم چون من خیلی هیجان زدم. خب اینم از این باکس. خب هیجان زدم. بچه‌ها که از اینستا اومدن میدونن من چرا برای این هیجان زدم. زخم خورده. وای اصلا عکس این رنگی نیست توی دوربین. نمیدونم چرا این رنگیه. اصلا این رنگی نیست. واقعا توی نمیدونم نور اینجا به احتمال زیاد بده چون این اصلا این خیلی خوشگل‌تره. نارنجی هم نیست، به نظرم مسی رنگه. منم هستم. خودش بریم بعدم براش گلس و بک کاور بخریم. من با اجازهتون اینو میذارم اینجا چون همونطور که آقا پدرام جون گفتم ما زخم خورده ی آیفونیم.
اینم که سیمش و ایناست و دیگه خیلی هم چیز زیادی نداره دیگه. هیچی نداره. کاملا شورت اند سویت آیفون داره پروداکت میده بیرون. این از این پشتش رو دیگه نشون بده. این واقعا این رنگی نیست. حالا بذار ببینم تو ادیت میتونم رنگش یکم بهتر بکنم که ببینید، چون نمیدونم فکر کنم نور اینجا نور فکر کنم یکم زیادی زرده، ولی نه واقعا خیلی خوشگله. این واقعا خوشگله، خیلی خوشگله. خود من دو دل بودم که نارنجیشو بردم یا سفیدشو، ولی الان فکر کنم خوشحالم که نارنجیشو بردم، خیلی خوشگله.